بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امروز موضوع داریم که موضوع مهم است. موضوع است که بسیار انسان ها نادیده میگیرند و موضوع است که ایمان انسان را ضعیف میگرداند. این موضوع دروغ گفتن است. دروغ گفتن گناه کبیره است. دروغ گفتن این لعنت الله به گرفتار شدن است. دروغ گفتن یگان خوبی را نآورد برای شما. الله میگوید ان الله لا یهدی من هو مسرف کذاب. الله هدایت نمی کند کسی که مسرف و دروغچی است. مسرف گفته یعنی حق را نمیپذیرد، در باطل است. در باطل است لیکن حق را نمیپذیرد. این خیل انسان ها را الله هدایت نمی کند و اینچنین الله هدایت نمی کند دروغچیان را. اینچنین در دیگر آیات الله میگوید لعنت الله علی الکاذبین. سوره آل عمران. لعنت الله باد برای کسانی که دروغ میگویند. این آیت دراز است. در اول آیت قصه پیامبرمان صلی الله علیه و سلم با یهودها با نصرانی ها هست. در آخر آیت این را الله ذکر میکند که لعنت الله برای دروغجویان است. برادران و خواهران، هیچ وقت ما زبانمان را به دروغ گفتن عادت نکنیم، زیرا هر چقدر دروغ گفتن گریم این ما را به آتش دوزخ میبرد. در حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند ایاکم والکذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وإن الرجل ليكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق علیه. این حدیثی بخاری مسلم روایت کرده هستند که میگویند از دروغ گفتن احتیاط باشید. این امر پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما هست. ما که پیامبر صلی الله علیه و سلم را باید دوست داریم این امر را اجرا کنیم. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم ما را از دروغ گفتن نهی میکنند و اینچنین میگویند دوام حدیث به دروغ گفتن به فجور شما را میبرد. فجور یعنی کارهای بد، کارهایی که انسان وقتی که میکند به گناه کبیره داخل میشود. هر یک کار گناه را فجور گفته میشود. دوام حدیث آمده است که و فجور شما را به دوزخ میبرد. ببینید دروغ گفتن از فجور بوده است. و دوام حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند اگر انسان وقتی که دروغ گفتن میگیرد و دروغ گفتنش را دوام دادن میگیرد، الله سبحانه و تعالی این خیل انسان ها را نزد خودش دروغچی می نویسد. ببینید باید ما حرکت کنیم که نزد الله دروغچی نویسته نشویم. دروغ گفتن یگون خیل فایده ندارد و اینچنین دروغ گفتن از علامت های منافقی است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث میگویند آیت المنافق ثلاث اذا حدث كذب و اذا وعد اخلف و اذا اؤتمن خان. متفق علیه. با روایت بخاری مسلم آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند نشانه منافق سه تا است. وقتی که سخن میکند دروغ میگوید، وقتی که وعده میدهد خلاف میکند، وقتی که ایمان میبیارد ایمان ضعیفی میبیارد. ببینید یکمین صفت منافقین را اینجا پیامبر صلی الله علیه و سلم ذکر کرد که دروغ گفتن. ابوبکر صدیق میگویند الکذب یجانب الایمان، یعنی دروغ گفتن عکس ایمان است. یا ایمان دارید شما یا دروغ میگوید. وقتی که شما دروغ میگوید ایمان شما ضعیف میشود. ابن قیم رحمه الله میگویند فلا یجتمع الکذب والایمان. ایمان کتی دروغ گفتن یک جا نمیشود. وقتی که شما دروغ میگویید ایمان شما ضعیف است یا ایمانتون نیست. وقتی که دروغ نمیگویید شما ایمان دارید و ایمان شما با قوت است. اینچنین ابن حزم رحمه الله میگویند لا شک ان الكذب صفت ذمیمه. یگون خیلی شک نیست که دروغ گفتن این صفت از صفتهای پست است. یا که میگویند دروغ گفتن یک نوع از نوعهای کفر است. ببینید
علمای گذشته ما چه خیلی سخت گیر هستند برای دروغ گفتن. برادران و خواهران، از همه بدترین دروغ گفتن این به الله و رسول است. زیرا الله سبحانه و تعالی میگوید در قرآن: و یوم القیامة ترى الذین کذبوا علی الله وجوههم مسوده الیس فی جهنم مثوی للمتکبرین. سوره زمر. میگوید الله سبحانه و تعالی روز قیامت دیده می شود همان کسانی که دروغ میگوید به الله روحهایشان سیاه است و راهشان و رویششان به جهنم است و این خیل انسان ها متکبران هستند. اینچنین در حدیث آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند: من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار. متفق علیه. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند کسی که به من دروغ گوید بداند که جایش را از دوزخ پیدا کرده است. برای همین برادران، به الله و رسول دروغ گفتن این گناه کلان است، این جزاش دوزخ است. اینچنین دیگر دروغ گفتن ها، دروغ گفته کسی را خندانیدن این گناه است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند: ویل لمن یکذب لیضحک القوم ویل له ویل له. ویل گفته پیامبر صلی الله علیه و سلم جهنم در نظر داشتن که یکی از نامهای جهنم ویل دارد. میگویند کسی که دروغ گفته مردم را میخنداند جایگاه او در ویل است، در دوزخ است. یعنی دروغ گفته خنداندنم گناهی کلان داشته است. و اینچنین دیگر دروغ گفتن در خرید و فروش است که امروزها هر یک تاجر قریب که دروغ میگوید. پیامبر صلی الله علیه و در حدیث صحیح در بخاری مسلم آمده است که میگویند که تاجرها برای فروختن مالشان دروغ میگویند، حتی قسم دروغی میخورند. میگویند این خیلی انسان ها فاجر هستند. ببینید این حدیث صحیح است. ما باید در خرید و فروش باید راست گوییم، زیرا از دروغ گفتن ما یکون خیلی فایده نداریم، بلکه ضرر می آورد دروغ گفتن، و دروغ گفتن ما را به فجور می رساند. و اینچنین دیگر دروغ گفتن این فرزند به پدرش یا پدر به فرزند است که پیامبر صلی الله علیه و سلم از این کار منع کرده هستند. عبدالله ابن عمار رضی الله عنه روایت کرده میگوید که روز پیامبر صلی الله علیه و سلم نزد ما خانه ما آمدند و عائله من فرزند مرا جیغ زد. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم برای چی جیغ میزنی؟ گفتند زوجم گفت برای او خرما میدهم. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند اگر همین خرما را نمیدادی تو دروغ گفته هستی به فرزندت. یعنی حتی برای فرزند بیا یگون چیز رو میتیم میگوید، لیکن آمد شما چیزی ندادید، شما در حق فرزندتون دروغ چی میشوید. برای همین برادران و خواهران هیچ وقت دروغ نگوییم، دائما راست گوینده باشیم. کسی که دروغ میگوید او را به راستگویی دعوت بکنیم.